پول لایق این نیست که هدف زندگی باشه. مقام و قدرت و موقعیت‌های اجتماعی حقیرتر از اونن که هدف زندگی انسان قرار بگیره. هدف زندگی بندگی است، رسیدن به خداست. راهش هم فقط همینه: سلم لمن سالمکم و هر لمن حاربکم. جوانیتون رو قدر بدونید. میدان وسیعی در مقابل شماست. انشاءالله 70 سال دیگه، 60 سال دیگه شما تو این دنیا حضور خواهید داشت و کار خواهید داشت. از این فرصت استفاده کنید. برای این فرصت طولانی برنامه ریزی کنید. برای اینکه برنامه ریزیتون درست از آب در بیاد فکر کنید. برای اینکه درست بتوانید فکر کنید با قرآن آشنا بشید. قرآن رو بخونید، تأمل کنید. از کسانی که پیش از شما و بیش از شما تأمل کردن یاد بگیرید. یاد گرفتن ننگ نیست، افتخاره.